الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلاة تنجينا بها من الهموم والغموم والأهوال والآفات وتطهرنا بها من الذنوب والسيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. این صلوات رو فرستادم در ابتدای صحبتم که بهتون بگم که در برنامه قبلم که درباره صلوات بودیم، صلوات و درود بر پیامبر اکرم علیه السلام باعث این همه خیر و برکت خواهد شد. امروز میخوام در مورد گنجینه دیگری صحبت کنم. یکی دیگه از گنج‌هایی که ما همیشه دنبالش هستیم در جستجوی اونیم که ثروتمند باشیم. همه شما دوست دارید ثروتمند باشید. همه شما شاید دعا میکنید خدا بهت ثروت بده. یک گنجی پیدا کنی که این گنج زندگیت رو متحول کنه. من میخوام امروز یک گنجی رو بهتون بگم که از همه مهمتره، از اون چیزایی که شاید بهش فکر کردید، و اونم گنجینه نمازهای سنت راتبه هست. شما حتما میگید سنت راتبه چی هست؟ سنتهای قبلیه و بعد فرضها رو راتبه میگویند. یعنی نمازهای سنتی که قبل از فرض میخونید یا بعد از فرض میخونید بهش میگن سنتهای راتبه یا رواتب بهشون میگن. چرا؟ چون مرتب همراه به شکل روتینی و مرتب تکرار میشه همراه با فرضها. شما 5 فرض دارید ولی همراه این 5 فرض نماز سنت هم دارید. 2 رکعت قبل از نماز صبح مثلا سنت هست و من میخوام بهتون بگم که این خودش یک گنج عظیمی است. ببینیم رسول الله علیه السلام چه فرموده اند درباره این مسئله و مسئله سنت های راتبه. رسول الله علیه السلام فرمودند در این حدیثی که ام حبیبه نقل کرده است، گفتند سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه شنیدم رسول الله فرمودند علیه السلام من صلى 12 رکعة فی یوم و لیله بنی له بهن بیت فی الجنه. شما یک قصر میخوای در بهشت؟ به همین آسانی فرمود که هر کسی در یک روز یعنی سنت های راتبه رو بخونه، این سنت های راتبه رو بخونه که 12 رکعت هستند، فرمود کسی که در روز این 12 رکعت رو بخونه، خداوند به این اجر این 12 رکعت یک قصری رو، یک خونه ای رو در بهشت برای او بنا خواهد کرد. یعنی شما هر روز دارید بر هزینه برای ساختن یک قصری در بهشت دارید پول جمع میکنید، ثروتتون رو جمع میکنید. پولتون چیه؟ مال بهشت. ثروتی برای بنا کردن یک قصر اونه که هر روز 12 رکعت سنت راتبه رو بخونید. و این بسیار مهمه. 2 رکعت قبل از نماز صبح میخونی، 4 رکعت قبل از نماز ظهر میخونید، 2 رکعت و 2 رکعت بعد نماز ظهر و 2 رکعت بعد از نماز مغرب، 2 رکعت بعد از نماز عشا. این شد 12 تا سنت راتبه مؤکده هستند. ما سنت های غیر هم داریم که مؤکد نیستند. مثلا 4 رکعت بخونید بعد از ظهر، یعنی 2 رکعت اضافه کنید، این 2 رکعت مؤکد نیست ولی سنته. 4 رکعت قبل از عصر سنته ولی مؤکد نیست. 2 رکعت قبل از مغرب سنته اما مؤکد نیست. اینها همه در واقع رصید شما رو و پسنداز شما رو در اجر و ثواب بسیار زیاد خواهد کرد. این اجر بسیار عظیمی است که انسان در بابت اینها اجر میگیره. ببینیم که این که سنت های راتبه، خداوند این سنت های راتبه رو گذاشته است، چه چیزی رو برای ما در نظر گرفته؟ چرا سنت های راتبه رو بخونیم و اجر اون به عنوان گنجینه هایی که در اختیار ماست چی هست؟ اولشون زیاد بودن حسنات و زیاد بودن ثواب و اجری است که به دست میاریم. خدا میخواد ما به این وسیله به این آسانی اجر و ثواب به دست بیاریم. دوما کفاره گناهان و معصیتمون میشه. ما چقدر در روز گناه میکنیم؟ خداوند 5 تا فرض رو گذاشته برای ما. این 5 تا فرض مثل اینه که شما
هر بار میرید خودتون رو میشورید و چرک و کثافتی که بر بدنتون هست از بین میره. فرض کنید امروز اینقدر گناه زیاد شده، اینقدر معصیت زیاد شده، مثل اینه که انسان هر لحظه از بعد نماز صبح تا نماز ظهر مثل اینکه رفتی داخل یک جایی که پر از گرد و غبار و آلودگی و آت و اشغال و کثافت است. تا میرسی به نماز ظهر میبینی لباسات کثیف شده، بدن بوی بد گرفته، عرق کردی و خیلی کثافت دیگه رو بدنته. وارد نماز که شدی خودت رو میشوری و همه اون کثافت و چرک از بین میره. بعد نماز ظهر تا نماز عصر دوباره برمیگردی به همون جا که همون گرد و غبار و آلودگی و آشغال و بوی بد و کثافت بوده. دوباره وقت نماز عصر میرسه، میری دوباره دوش دیگه میگیری، تمیز و لباس نو میپوشی و تمیز میشی. و حالا فرض کن شما بعد نماز عصر تا مغرب همچنین، بعد مغرب تا عشا همچنین، بعد عشا تا صبح همچنین. همین گوشی تلفنی که در دست همه ما هست، در خلال همین گوشی تلفن چقدر گناه و معصیت میکنیم. ما چقدر نیاز داریم به اینکه خودمون رو خوب بشوریم. امروز به خاطر جریاناتی که برای کرونا پیش اومده و مردم هر لحظه میرن یه جایی یکم از مواد تنظیف کننده رو به دستشون میمالن که اون میکروب و ویروسی که احتمال داره از بین بره. ما ویروس گناهانمون چقدر زیاده و هر لحظه نیاز داریم که این نمازهای راتبه، سنتهای راتبه مثل همون مواد بهداشتی است که استفاده میکنی. کسی میره با آب خالیش دوش میگیره، یکی دیگه میره با آب و صابون دوش میگیره، یکی دیگه اضافه بر این مواد ضد عفونی کننده هم داره، گندزدایی هم میکنه. نمازهای راتبه کمک میکنن به ما که این دوش گرفتنمون از این گناهان و شستشوی خودمون از این گناهان کاملتر باشه و اثری از ویروس و میکروب و گناهان صغیره و کبیره باقی نگذاره و باعث رفع درجات ما خواهد شد این نمازها. و همچنین یکی دیگه از اثرهای بسیار عظیمه این عبادت این هست که نواقص فرضها رو برای ما جبران میکنه. در روز قیامت وقتی که شما در پیشگاه خداونداری حساب و کتاب میکنی، میبینید از انجام فرائض کوتاه اومدی، یه جاهایی فرض رو درست انجام ندادی، کامل نبوده، ناقص بوده یا فوت شده از شما. خداوند دستور میدهد، میفرماید که انظری ما لعبدی من نوافل، میگه نگاه کنید بنده من آیا نمازهای سنت رو خوانده، سنتهای راتبه رو خونده، نوافل دیگر رو خونده؟ اگر خونده بیارید از اون فرض رو براش تکمیل کنید. این گنج عظیمی است. در روزی که حساب و کتاب دقیق ریز ریز هست، نگاه میکنن به فرایضی که انجام دادی، میبینن خیلی ناقص داری، خیلی کم داری، اونی هم که خوندی کج و کوله هست، چگونه تکمیل میشه؟ فرمان خداوند از سر رحمتش میفرماید انظری ما لعبدی من نوافل، ببینید که بنده من نوافل رو انجام داده، سنت ها رو انجام داده، بیارید براش تکمیل کنید. و میارن برای شما اون نمازت رو تکمیل میکنند و از اون قصوری که در انجام طاعات داشتی نواقصت رو جبران خواهند کرد. و من اگه برای شما بگم که سنت های راتبه چقدر اجر داره، اینهایی که گفتم رو در نظر داشته باشید. به اضافه اینها گفتم که خداوند با انجام سنت های راتبه یک خونه برای شما در بهشت میسازه، بنای یک قصری در بهشت، و اونی هم که ما در شب و روز 12 رکعت بخونیم. حالا اگه زیادتر خوندیدی، وتر خوندی، اجرت اضافه میشه، سنت های غیر مؤکد رو خوندی، اجرت اضافه میشه. ولی اگر محافظت کنی بر این 12 رکعت در طول شبان روز، این 12 رکعت رو بخونی، خداوند برای تو قصری از بهشت رو خواهد ساخت. حالا سوال میکنی اگه کسی داخل بهشت نرفت، وقتی که قصری داری در بهشت، سندش به نام توست، خداوند این خونه رو برای تو ساخته، حتما داخلش خواهی رفت، امکان نداره داخل اون نرید. و نقطه دیگر زیادی نزدیک شدن، قرب خداونده. کسی سوال میکنه من چگونه به خدا نزدیک بشم؟ پیامبر فرمود که هر عملی که شما انجام میدید، هر عبادتی که شما انجام میدید و فرض رو که انجام بدید، خداوند بندش رو به این وسیله دوست داره، به خدا نزدیک میشید. اما بعد از فرائض
نوبت نوافل راتبه. میفرمه لا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل، بعد از فرضها بنده من به وسیله نوافل به من نزدیک میشه. یعنی به وسیله همین رواتبی که میخونی، 2 رکعت قبلش میخونی به خدا بیشتر نزدیک میشی، 4 رکعت قبل ظهر به خدا بیشتر نزدیک میشی. یتقرب الی بالنوافل حتی اکون بصره الذی یبصر به و سمعه الذی یسمع به و یده التي یبطش بها و رجله التي یمشی علیها. میفرماید که اینقدر به خداوند نزدیک میشه که این انسان چشمش، گوشش، دست و پاش، همه اینها کار خدایی میکنند. یعنی در مسیر خداوند قرار میگیرند و انسان دیگه کاری که انجام میده بسیار بسیار درست خواهد بود. خداوند دستت رو هدایت میکنه که کار خوب بهش انجام بدی، چشمت رو هدایت میکنه که خوب ببینی، گوشت رو هدایت میکنه که خوب بشنوی، پات رو هدایت میکنه که به سمت کارهای خوب برید. اینه که اجر این عبادت بسیار عظیم هست. و موضوع بعدی محبت خداونده. خداوند بنده هایی رو که نوافل رو انجام میدن بیشتر دوست داره. میفرماید اینقدر به من نزدیک میشه که من اون رو دوست دارم. و اذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به و بصره التي يبصر بها. و میفرماید اینقدر به وسیله نوافل به خدا نزدیک میشه تا خداوند اون رو دوست بداره. یعنی نتیجه این تقرب به خداوند، نتیجه این خوندن نمازهای راتبه و نوافل باعث میشه خدا شما رو دوست بداره. وقتی دوستتون داشت بقیه کاراتون همه در مسیر خداوند قرار میگیره. موضوع بعدی که شما انجام بدید کثرت سجوده. و کثرت سجود سببی است که همراه با رسول الله علیه السلام باشیم. شما حدیث رو شنیدید که یک گفت که کسی که سجده زیاد بکند همراه پیامبر است در بهشت. فرمود اکثر السجود، زیاد سجده کنید، یعنی زیاد نماز بخونید. زیاد سجده کردن نتیجه زیاد نماز خوندنه. و من میخوام یک آماری به شما بدم در اینجا، یک آمار مهمی. شما اگه در روز 12 تا 12 رکعت بخونید و در هر رکعتی هم 2 تا سجده وجود داره، 12 رکعت میخونید، این 12 رکعت رو اگه حساب بکنید ضرب در 365 روز کنید، 12 رکعت رو ضرب در 365 روز کنید، ببینید چقدر میشه. و حدود 900 رکعت میشه. 900 رو این در یک سال، 900 رو ضرب در فرض کنید شما عمرتون 40 سال باشه. اگه ضرب در 40 سال عمر کنید و در این 40 سال یا 40 سال از سن بلوغتون، از 15 سال بالغ شدید، بعد اونم 40 سال عمر کردید و سنت‌های راتبه رو خوندید و ببینید در این 40 سال چقدر اجر میبرید. شما در یک سالتون اینقدر شده، در 40 سال که نماز خوندید و راتبه خوندید حدود 220,000 رکعت میشه. شما 220,000 رکعت نماز راتبه خوندید که اینها همه میان به جنگ گناهان شما، میان به جنگ کوتاهی های شما، میان جبران میکنن نواقصتون رو و گناهانتون رو اینا میشورن. 220,000 رکعت نماز میخونی، فرض کن کامل خوندی و این رو سجده ها رو کنارش بذار، شما 2 تا سجده در هر رکعتی دارید، یعنی 440,000 سجده کردی. این فقط اگر سنت های راتبه رو بخونی. شما اگر نافله رو، راتبه سنت وتر رو بهش اضافه کنی هر شب و 2 رکعت نماز ضحی رو بهش اضافه کنید و 2 رکعت نماز شب رو بهش اضافه کنید، ببینید چقدر اجر و ثواب. آیا شما ثروتمند هستید یا نیستید؟ شما چقدر ثروت عظیمی دارید، اونم با اینکه وقت اندکی رو بهش اختصاص داده. این در قیامته، اما در دنیای شما چقدر تأثیر بر مسیر زندگیتون داره بسیار زیاد هست و قابل این هم نیست که بشماری. و خداوند یضاعف لمن یشاء، همه اینها رو ضرب در 10 بکنید که الحسنة بعشر امثالها.
ببینید چقدر اجر و ثواب میگیرید و گنجینه‌ای از عبادات و طاعات و ثواب و اجر که در روز قیامت دارید. خوشا به حال اون کسانی که این عبادت رو به درستی انجام میدهند. یک نقطه دیگری که این عبادت داره، نمازهایی که میخونید، ما هر بار که نماز میخونیم، وقتی که داریم قبلش اگه میخونیم خودمون رو آماده میکنیم برای نماز فرض، آماده بشیم با روحیه بهتری، با خشوع بیشتری انجام بدیم. اگه بعدش میخونیم برای اینه که اون نواقصی که بوده تکمیل کنیم و خشوعمون بیشتر بشه. و زیادی خیری است که بعد از این به دستمون میاد و به خاطر همین اگر نگاه کنید چقدر اجر فراوان. رسول الله علیه السلام فرمودند که لو یعلم الناس ما فی رکعتی الفجر من اجر لاتوها ولو حبوا. 2 رکعت سنت قبل فجر. میفرماید که اگر بدون انسان مسلمان بداند که چقدر اجر و ثواب در این 2 رکعت هست، اگر به 4 دست و پام راه رفته خودش رو میرسونه به مسجد و اون 2 رکعت رو میخونه. میفرماید رکعتی الفجر خیر من الدنیا و ما فیها. اون 2 رکعت سنتی که میخونید از کل دنیا و از اونی که در دنیا هست، از نعمت دنیا، از همش بهتره. شما هم نعمت دنیا رو دارید، هم وقتی که اون 2 رکعت رو میخونید اجر و ثوابش رو دارید و اینه که از دنیا هم با ارزش تره. وقتی که رسول الله، شما ببینید یه چیزی رو دارن، کالایی رو توزیع میکنن، شما 2 رکعت نماز قبل از فجر رو وقتی که میخونی، وقتی که با 4 دست و پا داری میری به طرفش، نمیتونی راه بری ولی میری که اون رو بخونی. چرا؟ چون اجرش بسیار زیاده. اگه به شما بگن در محله شما دارن طلا و جواهر رو توزیع میکنند، دارن یک جایزه بزرگ میدن، هر روز 10 مثقال مثلا طلا به شما میدن، هر روز 20 مثقال طلا به شما میدن، اونی هم که تو خونه نشسته و نمیتونه راه بره، وسیله پیدا میکنه که خودش اونجا برسونه. اگر نتونست سینه خیز میرسه و خودش رو هر روز میرسونه اونجا که این همه اجر بگیره. سنتی که میخونید رابطه قبل اینقدر اجر داره. رسول الله علیه السلام حتی سنت ها رو قضا میکردند. یک بار وفد بنی قیس اومدن خدمت رسول الله علیه السلام، قبل از نماز ظهر اومدن و سوال داشتن و صحبت کردن و نشستن. رسول الله علیه السلام سنت قبل از ظهر رو نخوندن. دیگه وقت رو گرفتن اونها و فرصت نشد. نماز ظهر اقامه شد، نماز ظهر خوندن. بعد از نماز عصر رفتن خونه و 4 رکعت خوندن. زنان پیامبر، از عادت پیامبر نبوده که این وقت نماز بخونه، تازه نهی هم کرده بود، فرموده بود که در این وقت نماز نخونید. گفتن یا رسول الله، این وقتی که نهی شده درش، خودتون نهی کردی درش نماز بخونیم، چه نمازی است که میخونید؟ فرمود این 4 رکعتی است که قبل از ظهر نخوانده بودم. یعنی اینقدر مهمه، نباید ترک بشه. به انتهای برنامه امروز هم رسیدیم. تا برنامه دیگر، فرصتی دیگر، همه شما را به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.